بسم الله الرحمن الرحیم. ادفع بالتي هي احسن السیئة. در عینی که شخصی که بهش اساءه میشه حق داره اساءه را به مثل جواب بده، به مثل رد کنه، حق داره، رخصت براش این کار. اما در عین حال قرآن امر میفرماد ادفع بالتي هی احسن السیئة، بدی را اونم احسن نفرموده قرآن بالحسن، به اونی که بهتره دفع کن. فاذا الذی بینک و بینه عداوة کأنه ولی حمیم، یعنی حمایت میکنه ازت، یعنی دشمنو میکنی دوست. و ما یلقاها الا الذین صبروا و ما یلقاها الا ذو حظ عظیم. حکم عام دیگه. ادفع بالتي هی احسن السیئة. قرآن تشویق به معصیت میکنه، تشویق به گناه میکنه. وقتی که بدی را با خوبی جواب داد انسان، این مساهمه و مساعده در گناه کرده؟ ابدا. خارجا هم همین جوره. غالبا دفع سیئه به حسن و احسن برای غالب مردم موجب خوب شدن خود اونا و یه عده‌ای که میشنون این برخورد خوب را میشه. بله یه چند نفر هم سوء استفاده میکنن. مسئله تزاحمه و این اهمه که سیره کل معصومین علیهم الصلاة و السلام در صدها قصه‌ای که به ما رسیده از معصومین، اونایی که از روایات هزارها و دهها هزار روایات و تاریخ معصومین علیهم السلام آتیش زدن نرسیده به ما، اونایش که رسیده صدها.